مهربان آفریدگارم، به نام و به یاد تو، به نام تو که نامت آرامش بخش دل هاست. درود بر تو دوست خوب و عزیزم. امیدوارم هر جایی که هستی تمام وجود پرمهر و نازنینت سرشار بشه از نور عشق، امید و آرامش. رویا تارخ هستم و مبحث امروزمون: چطور با درد جانسوز جدایی از شعله دوقلو کنار بیام؟ با من و همراه من باش. خب دوست عزیزم، در زمان جدایی از شعله دوقلو قطعا روزهای خیلی سختی رو از لحظه جدایی تا وقتی که این روزها رو همینجوری طی میکنی یا به اتحاد بخوای برسی طی میگذرونی. اما قطعا روزهای اول جدایی از شعله دوقلو روزهای خیلی سختی هست، روزهای پرچالشی هست، روزهایی که گاهی وقتا احساس میکنی شب نمیشه و شبهایی که احساس میکنی نمیگذره، لحظه هایی که با شوک از خواب بیدار میشی و میگی چی شد؟ چه اتفاقی افتاد؟ چرا این جدایی پیش اومد؟ و قطعا یک درد خیلی بدی رو شعله های دوقلو تجربه میکنن. میخوام بهت بگم که فکر نکن این درد رو فقط تویی که شعله دوقلوت ازت جدا شده داری تحمل میکنی، داری تجربهش میکنی. نه، اون کسی هم که تو رو ترک کرده این درد رو تجربه میکنه، اما سردرگمه، سرگردونه، نمیدونه چرا این اتفاق افتاده. اصلا با خودش نمیتونه کنار بیاد، انگار یه چیزی بهش فشار آورده که این مسیر رو بخواد رها کنه و وارد یک مسیر جدید شه. انگار یک چیزی هلش داده که از این مسیر خارج شه. و همونطور که توی ویدیوهای قبل گفتم، جدایی بین شعله های دوقلو وقتی که بیشتر هم از طرف مذکر الهی هست، شخصی شعله دوقلوش رو ترک میکنه به خاطر اینه که اون شعلهش در مسیر آگاهی، در مسیر عشق قرار بگیره، در مسیر رشد قرار بگیره و بیدار بشه. پس اگر انسان آگاه باشه از اینکه این جدایی جزئی از مسیر معنوی و مسیر هر دو شعله دوقلو هست، قطعاً خیلی بهتر میتونه با این مسئله جدایی کنار بیاد، چون که میدونه این جزئی از مسیره و اون اتحاد و وصال پیش میاد، اتفاق میافته. حالا چجوری میخوای با دردش کنار بیای؟ اول که گفتم وقتی که ما آگاه باشیم از اینکه این مسیر مسیری هست که ما باید طی کنیم و اصلا این مسیر برای رشد منه، برای آگاهی منه، پس قطعاً خیلی بهتر میتونم با این درد کنار بیام. مثل اینه که مثلا کسی میخواد پزشک بشه، میخواد دکترا بگیره، میخواد پروفسور بشه یا هر چیز دیگه ای، توی هر موقعیتی که میخواد موفق بشه و رشد کنه باید یک سری مراحل رو طی کنه، درس بخونه، بیخوابی هایی که برای مطالعه داره، سختی هایی که باید بکشه، بهایی که باید پرداخت کنه. تمام اینا جز مسیرش برای رسیدن به اون موفقیتشه. یا مثال ساده تر بزنم، وقتی که شما میخواید درآمدی داشته باشید، کسب درآمدی داشته باشید، قطعا باید کار کنید. حالا یا بدن کار میکنه یا ذهن کار میکنه، بعضی از فکرشون استفاده میکنن توی محیط کارشون، بعضی از بدنشون استفاده میکنن، دست کار میکنه و دیگه خودتون میدونید شغلهای مختلفی رو ما داریم. اما بهاش رو پرداخت میکنن. صبح بیدار میشه، میره سر کار، وقت میذاره، تلاشش رو میکنه تا بخواد به اون موقعیتی که میخواد توی زندگیش برسه. پس من و شمایی که میدونیم رسیدنمون، بودن شعله دوقلومون در کنارمون باعث حال عالی ترمون میشه، وقتی که بپذیریم که این جزئی از مسیر هست، باید این مسیر طی شه، خیلی راحت تر با این مسئله کنار میایم. و وقتی که توی این موقعیت قرار میگیریم، وقتی که آگاه میشیم که جزئی از مسیر هست، چه کار میکنیم؟ شروع میکنیم روی خودمون کار میکنیم.
شروع میکنیم برای خودمون وقت میذاریم، به خودمون میرسیم، به خودمون بها میدیم، سعی میکنیم به ارزش‌های درونی خودمون پی ببریم، رشد میکنیم. اگر مؤنث الهی هستید، همونطور که توی ویدیوهای قبل گفتم در رابطه با انرژی های زنانه و بیداری انرژی زنانه الهی و حتی انرژی زنانه دارک، اینو به جرئت دارم بهتون میگم، تمام این انرژی ها باید درونتون متعادل بشه. درون تک تکمون باید متعادل بشه، چون وقتی که این انرژی ها درون ما متعادل میشه، ما میشیم مرکز جذب، مثل یک آهنربا که هر چیز و هر کسی رو به سمت خودمون جذب میکنیم. پس اگر توی این مسیر قرار گرفتیم، بعد از پذیرش این اتفاق که این جزئی از مسیر هست، روی رشد و آگاهی خودمون کار میکنیم. بعضی از عزیزان میگن خب این آگاهی، این بیداری به چه صورته؟ بارها و بارها تاکید کردم کتاب ماورای طبیعی شدن، حتما این کتاب ویدیوهاشو ببینید. کتاب رو دارید، کتاب رو مطالعه کنید. با انرژی های درونتون آشنا بشید. روی خودتون کار کنید، روی عزت نفستون کار کنید، روی اعتماد به نفستون کار کنید. بذارید انرژی های درونتون شکوفاشه. خودتون رو به دست بیارید. ما تا خود حقیقیمون بیدار نشه، تا خود حقیقیمون رو در آغوش نکشیم، نمیتونیم به اتحاد و وصال شعله دوقلومون برسیم. این که مثلا شخصی یه دفعه بیاد بگه خب وای اینجا رو چه کار کنم، وای اونجا رو چه کار کنم، وقتی که منتظر باشیم دیگران مدام بخوان برای من و تو مشخص کنن که ما چه کار کنیم، ما چه مسیری رو بریم، یا مدام دنبال این باشیم که به حرف دیگران گوش کنیم، خیلی ها همتون قبول دارید 80% 90% افرادی که توی مرحله جدایی از شعله دوقلوشون هستن، اصلا وقتی که دیگران بفهمن شما منتظر شعله دوقلوتون هستین، سرزنشتون میکنن، میگن چرا منتظر هستی؟ اون این کارو کرد با تو، اون تو رو ترک کرد، اون خواست از تو جدا بشه. اما تو هستی که حقیقت رو میدونی، تو هستی که میدونی دلیل این جدایی چی بوده، تو هستی که میدونی اون مثل یک سرباز بوده که تو رو ترک کرده برای اینکه تو رشد کنی، مثل سربازی که رفته به یک جنگ با خودش، با احساس خودش، با درون خودش، اونم داره درد میکشه، شما خبر ندارید. اگر یه وقت میبینید به ظاهر داره خوشگذرانی میکنه، داره تفریح میکنه، مدام پیگیرش هستید که خود این یکی از مسائل بازدارنده اتحاد و وصال شما هست، وقتی که یک چنین چیزایی رو میبینید، اینا همش تظاهره. توی دل شعله شما، اگر اون شخص واقعا شعلتون باشه، آتیشه. به قول عامیان میگن یک بلبشوی به پا هست و هیچی نمیگه، نمیدونه چه کار کنه. بعضیاشون اصلا نمیدونن چه جور باید برگردن. پس اگر میخوای با این مسئله جدایی کنار بیای، بعد از پذیرش باید روی خودت کار کنی. وقتی که داری روی خودت کار میکنی، انرژی مردانه الهی درون تو باید بیدار شه. انرژی مردانه الهی رو گفتیم یعنی انجام دادن، یعنی فعال بودن، باید بیدار شه. بعضیا میشینن فقط فکر میکنن که توی رویاهاشون به این فکر کنن، به اون فکر کنن، وای این محقق میشه، اون محقق میشه. ما میگیم یک سری افکار، یعنی افکار ما روی ضمیر ناخودآگاه ما تاثیر میذاره. این 100% اصلا ردش نمیکنن. ولی آیا من برای هر چیزی که میخوام به دست بیارم باید خودم هم یه قدم بردارم؟ باید خودی نشون بدم؟ باید خودم بیفتم دنبال یاد گرفتن؟ خودم رو بخوام تغییر بدم، یک سری از چیزهایی که درونم هست، اینا رو نباید همینجوری بیل بزنم، بکنم، هر چیزی رو که میدونم بد هست اینا رو دور بریزم و جاش چیزهای نو بکارم، درونم عزت نفس بکارم، اعتماد به نفسم رو بالا ببرم، سطح آگاهیم رو بالا ببرم. وقتی که این کارو بکنی، میتونی با اون مسئله جدایی کنار بیای. اصلا دلتنگی که یک چیز طبیعیه. شما گاهی وقتا خود به خود چنان دلت تنگ میشه
که این احساس دلتنگی دو طرفه است، چون شعله های دوقلو به هم وصلن، تارهای اتریشون به هم وصله. اینا یک روح بودن به دو نیم شدن، پس وصلن به هم. حالا این دوتا شعله دوقلویی که به هم وصل هستن مگه میشه با هم تلپاتی نداشته باشن؟ برای همینه که میگیم مدام ذهنت رو درگیرش نکن، چون انرژی میفرستی سمتش، سنگین میکنی جسم و روحش رو. رهاش کن، بذار بتونه فکر کنه، بذار بتونه درست تصمیم بگیره. و این کی اتفاق میفته؟ وقتی که تو رشد میکنی، تو بزرگ میشی، تو قدرتمند میشی. اصلا تو لحظه ای که تو هر شرایط و موقعیتی از زندگیت قدرتت رو داری پیدا میکنی، اون آدم بیدار میشه. یه خبر خوب بهتون بدم، یک مصاحبه تلفنی با مذکر الهی که خیلی ناگهانی از خواب بیدار شده دارم و به زودی انشالله کار رو ضبط میکنم، باهاشون صحبت میکنم. میگم که البته همیشه دیدید وقتی که شخص خودش داره همینجوری صحبت میکنه تا اینکه بخواد اطلاع داشته باشه قرار صداش ضبط کنه، فکر کنم خیلی فرق داره. ولی قطعا اطلاعاتی که میدن خیلی عالیه و این قول رو بهتون میدم، خبر خوب، مذکرهای الهی دارن بیدار میشن و آماده باشید، چون مؤنثهای الهی سربازان نوری بودن که این نور رو دارن تو جهان گسترش میدن و باعث بیداری مذکرهای الهی میشن. عصر ما عصر عشق و نور و صلح و آرامشه و بهت تبریک میگم که قلبت پر از عشق و نوره. عزیزای دلم، وقتی که این کارا رو انجام بدید خیلی راحت میتونید با این مشکل جدایی کنار بیایید، چون میپذیرید که جفتت رفته که تو زندگیت خیلی عالی تر شه و خیلی قدرتمند تر شی. و وقتی که میدونی اون رفته به خاطر رشد و تعالی تو، نه دیگه حس ناراحتی ازش داری، خشم داری، هیچ کدوم اینا رو نداری. این مسئله رو میپذیری، با عشق ازش یاد میکنی و میسپاری همه چیز رو به خدای مهربون، به کائنات و جهان هستی تسلیم میشی، رهاش میکنی و میدونی که در زمان خودش وقتی که هر دو آگاه و بیدار شدید باز اتحاد وصالتون پیش میاد. الهی که سال 1403 سال وصال تمام جفت‌های روحی باشه و برای من بنویسی که من به اتحاد و وصال جفت روحیم رسیدم و قطعا اون لحظه نمیدونم که از خوشحالی چه کار میکنم. عزیزای دلم، یادتون نره خیلی دوستتون دارم. یا حق، خدا نگهدار.